آموزش زبان فرانسه به روش نصرت. درس اول. به این مکالمه فرانسوی گوش دهید. Pardon, est-ce que vous comprenez l'anglais? Non, monsieur. Je ne comprends pas l'anglais. Je comprends un peu le français. Est-ce que vous êtes américain? Oui, mademoiselle. در چند دقیقه آینده شما نه تنها می توانید این مکالمه را یاد بگیرید بلکه می توانید در آن شرکت کنید. تصور کنید که یک مرد آمریکایی در کنار یک زن فرانسوی نشسته است. او می خواهد یک مکالمه را آغاز کند، پس می گوید ببخشید. Pardon. گوینده فرانسوی می خواهد این کلمه را دوباره از آخر شروع به گفتن کند. شما بعد از او دوباره با صدای بلند تکرار کنید. سعی کنید که تلفظتان مانند گویندگان باشد و با صدای بلند تکرار کنید. Don. Don. Par. Par. Pardon. Pardon. چگونه به فرانسوی میگویید ببخشید؟ Pardon. حالا او میخواهد از آن زن بپرسد که آیا او انگلیسی متوجه میشود یا نه. اول کلمه انگلیسی. L'anglais. L'anglais. چگونه میگویید انگلیسی؟ L'anglais. حالا دوباره این کلمه را تکرار کنید ولی با تلفظی دیگر. Anglais. Anglais. حالا همراه با حرف ال. L'anglais. L'anglais. تفاوت بین بودن و نبودن ال باعث می شود که شما زبان انگلیسی یا انگلیسی بگویید. بیشتر اوقات حرف ال در این کلمه حضور دارد، حتی اگر که زبان انگلیسی مد نظر نباشد. دوباره بگویید انگلیسی. L'anglais. L'anglais. بگویید ببخشید. Pardon. شما باید بعد از گویندگان دقیقاً مانند آنها تکرار کنید تا تلفظتان قوی تر شود. Pardon. دوباره بگویید انگلیسی. L'anglais. L'anglais. حالا او میخواهد بپرسد آیا شما متوجه میشوید؟ اول کلمه متوجه شدن یا فهمیدن. Comprenez. قسمت به قسمت تکرار کنید. Né. Né. Prenez. Prenez. Con. Con. Comprenez. Comprenez. بگویید فهمیدن. Comprenez. اینجا شکلی است برای گفتن شما متوجه میشوید. گوش کنید و تکرار کنید. Vous comprenez. Vous. Vous. Vous comprenez. Vous comprenez. بگویید شما متوجه میشوید. Vous comprenez. یادتان هست چگونه میگفتید انگلیسی؟ L'anglais. بگویید شما متوجه میشوید. Vous comprenez. حالا سعی کنید بگویید شما انگلیسی متوجه میشوید. Vous comprenez l'anglais. Vous comprenez l'anglais. اینجا عبارتی است برای پرسیدن سوال در زبان فرانسوی. Est-ce que. Est-ce que. Est-ce que. شما می توانید هر جمله را با اضافه کردن این عبارت تبدیل به یک جمله سوالی کنید. دوباره بگویید شما متوجه می شوید. Vous comprenez.
حالا سعی کنید بپرسید آیا شما متوجه می شوید؟ Est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous comprenez? بگویید ببخشید. Pardon. از من بپرسید که آیا متوجه می شوم؟ Est-ce que vous comprenez? از من بپرسید که آیا انگلیسی متوجه می شوم؟ Est-ce que vous comprenez l'anglais? Est-ce que vous comprenez l'anglais? خانم پاسخ می دهد نه. گوش کنید و تکرار کنید. Non. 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 نه آقا. گوش کنید و تکرار کنید. Non, monsieur. Cieux. Cieux. Me. Me. Monsieur. Monsieur. چگونه می گویید آقا؟ Monsieur. بگویید نه آقا. Non, monsieur. چگونه از فردی می پرسیدید که آیا او متوجه می شود یا نه؟ Est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous comprenez? آیا شما انگلیسی متوجه می شوید؟ Est-ce que vous comprenez l'anglais? Est-ce que vous comprenez l'anglais? مرد می گوید من متوجه می شوم. اول کلمه من به تنهایی. گوش کنید و تکرار کنید. Je. حالا کلمه فهمیدن. Comprends. Prends. Prends. Con. Comprends. Comprends. Je comprends. Je comprends. بگویید من متوجه می شوم. Je comprends. سعی کنید بگویید من انگلیسی متوجه می شوم. Je comprends l'anglais. Je comprends l'anglais. به جملات من متوجه می شوم و شما متوجه می شوید کنار هم گوش دهید. Je comprends. Vous comprenez. Je comprends. Vous comprenez. بگویید شما متوجه می شوید. Vous comprenez. بگویید من متوجه می شوم. Je comprends. بگویید ببخشید. Pardon. بپرسید آیا شما متوجه می شوید؟ Est-ce que vous comprenez? از خانم بپرسید آیا شما انگلیسی متوجه می شوید؟ Est-ce que vous comprenez l'anglais? Est-ce que vous comprenez l'anglais? او چگونه پاسخ می دهد؟ نه آقا. Non, monsieur. Non, monsieur. شما چگونه می گویید؟ من متوجه می شوم. Je comprends. Comprends. حالا می خواهد بگوید من متوجه نمی شوم.
گوش کنید و تکرار کنید. Je ne comprends pas. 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 Comprends pas. Comprends pas. Jeune. Jeune. Je ne comprends pas. Je ne comprends pas. بگویید من متوجه نمی‌شوم. Je ne comprends pas. یادتان باشد که دو کلمه هست که جمله را منفی می کند. معمولاً کلمه Pas. در آخر. همچنین حرف ان در آخر. Je ne. دوباره گوش کنید. Je ne comprends pas. صداهای کوچک زیادی مانند این وجود دارند که در صحبت‌های روزانه از بین می‌روند. ولی به هر حال باید آنها را بشناسید چون ممکن است که معنی جمله را تغییر دهد. یک بار دیگر بگویید من متوجه نمی‌شوم. Je ne comprends pas. بگویید انگلیسی. L'anglais. بگویید من انگلیسی متوجه نمی‌شوم. Je ne comprends pas l'anglais. Je ne comprends pas l'anglais. بپرسید آیا شما متوجه می‌شوید؟ Est-ce que vous comprenez? از من بپرسید که آیا زبان انگلیسی را متوجه می‌شوم؟ Est-ce que vous comprenez l'anglais? پاسخ دهید نه من متوجه نمی‌شوم. Non, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. من زبان انگلیسی را متوجه نمی‌شوم. Je ne comprends pas l'anglais. حالا نام زبان فرانسوی گوش کنید و تکرار کنید. Le français. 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 Le français. Le français. بگویید زبان فرانسوی. Le français. بگویید من متوجه می‌شوم. Je comprends. بگویید من زبان فرانسوی متوجه می‌شوم. Je comprends le français. Je comprends le français. دوباره با دقت به این جمله گوش دهید و ببینید که چطور حرف ال در Le français. تقریباً از بین رفته است ولی نه کاملاً. Je comprends le français. دوباره به این جمله گوش دهید و توجه داشته باشید که حرف ال چگونه حذف می شود. Je comprends le français. حالا قسمت به قسمت بعد از گوینده تکرار کنید. Français. Prends le français. Prends le français. Comprends le français. Comprends le français. Je comprends le français. Je comprends le français. حالا به من بگویید که شما فرانسوی را متوجه می شوید. Je comprends le français. حالا به من بگویید که شما زبان فرانسه را متوجه نمی شوید. Je ne comprends pas le français. Je ne comprends pas le français. بگویید شما زبان فرانسه را متوجه می شوید. Vous comprenez le français. Vous comprenez le français. بگویید ببخشید.
Pardon. از من بپرسید که آیا من فرانسوی را متوجه می شوم؟ Est-ce que vous comprenez le français? Est-ce que vous comprenez le français? اینجا شکلی است برای گفتن کلمه کم. حالا گوش کنید و تکرار کنید. Un peu. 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 Un peu. Un peu. بگویید کمی. Un peu. بگویید من کمی متوجه می شوم. Je comprends un peu. بگویید من فرانسه را متوجه می شوم. Je comprends le français. Je comprends le français. بگویید کمی. Un peu. من کمی زبان فرانسه را متوجه می شوم. گوش کنید و تکرار کنید. Je comprends un peu le français. Un peu. Un peu le français. Je comprends un peu le français. به من بگویید که شما زبان فرانسوی را کمی متوجه می شوید. Je comprends un peu le français. Je comprends un peu le français. حالا خانم می‌خواهد از او بپرسد که آیا شما آمریکایی هستید؟ گوش کنید و کلمه آمریکایی را تکرار کنید. Américain. Qu'un. Qu'un. Amé. Amé. Américain. Américain. بگویید آمریکایی. Américain. اینجا شکلی است برای گفتن شما هستید. گوش کنید و تکرار کنید. Vous êtes. Vous êtes. Vous êtes. بگویید شما هستید. Vous êtes. بگویید شما یک آمریکایی هستید. Vous êtes américain. Vous êtes américain. و حالا سعی کنید بپرسید آیا شما آمریکایی هستید؟ Est-ce que vous êtes américain? Est-ce que vous êtes américain? بگویید ببخشید. Pardon. بپرسید آیا شما فرانسوی متوجه می شوید؟ Est-ce que vous comprenez le français? Est-ce que vous comprenez le français? بپرسید آیا شما انگلیسی را متوجه می شوید؟ Est-ce que vous comprenez l'anglais? بپرسید آیا شما آمریکایی هستید؟ Est-ce que vous êtes américain? اینجا شکلی است برای گفتن بله. گوش کنید و تکرار کنید. Oui. Oui. بله خانم. گوش کنید و تکرار کنید. Oui, mademoiselle. Moiselle. Moiselle. Mademoiselle. Mademoiselle. Oui, mademoiselle. بپرسید آیا شما آمریکایی هستید؟ Est-ce que vous êtes américain? Est-ce que vous êtes américain?
پاسخ دهید بله خانم. Oui, mademoiselle. Oui, mademoiselle. از خانم بپرسید آیا شما انگلیسی را متوجه می شوید؟ Est-ce que vous comprenez l'anglais? Est-ce que vous comprenez l'anglais? پاسخ دهید نه من متوجه نمی شوم. Non, je ne comprends pas. Je ne comprends pas. من زبان انگلیسی را متوجه نمی شوم. Je ne comprends pas l'anglais. بگویید من کمی زبان فرانسوی متوجه می شوم. Je comprends un peu le français. Je comprends un peu le français. حالا راحت بنشینید و به این مکالمه فرانسوی گوش دهید. همان مکالمه‌ای که شما در اول درس گوش دادید. Pardon. Est-ce que vous comprenez l'anglais? Non, monsieur, je ne comprends pas l'anglais. Je comprends un peu le français. Est-ce que vous êtes américain? Oui, mademoiselle. لطفاً دوباره گوش دهید. Pardon. Est-ce que vous comprenez l'anglais? Non, monsieur, je ne comprends pas l'anglais. Je comprends un peu le français. Est-ce que vous êtes américain? Oui, mademoiselle. حالا تصور کنید که شما همان فردی هستید که کنار یک خانم فرانسوی نشسته اید. شما می‌خواهید مکالمه ای را شروع کنید. پس چه میگویید؟ Pardon. Pardon, mademoiselle. او پاسخی نمی‌دهد. پس سعی کنید از او بپرسید که آیا متوجه می‌شود؟ Est-ce que vous comprenez? Est-ce que vous comprenez? از او بپرسید که آیا او فرانسوی متوجه می‌شود؟ Est-ce que vous comprenez le français? Est-ce que vous comprenez le français? باز هم پاسخی نمی‌دهد. حالا از او بپرسید که آیا زبان انگلیسی متوجه می‌شود؟ Est-ce que vous comprenez l'anglais? Est-ce que vous comprenez l'anglais? Non. Non, monsieur. او چگونه به شما میگوید که او زبان انگلیسی را متوجه نمی‌شود؟ Je ne comprends pas l'anglais. Je ne comprends pas l'anglais. او چگونه از شما میپرسد که آیا شما فرانسوی متوجه میشوید؟ Est-ce que vous comprenez le français? Est-ce que vous comprenez le français, monsieur? به او بگویید که شما کمی متوجه میشوید. Je comprends un peu. Je comprends un peu. حالا او میخواهد از شما بپرسد که آیا شما آمریکایی هستید؟ چگونه میگوید؟ Est-ce que vous êtes américain? Est-ce que vous êtes américain? به او بگویید بله خانم. Oui, mademoiselle. حالا او از شما سوالی خواهد پرسید. سعی کنید صادقانه پاسخ دهید. Est-ce que vous comprenez l'anglais, monsieur? Est-ce que vous comprenez l'anglais, monsieur? Oui, mademoiselle, je comprends l'anglais. حالا او از شما سوال دیگری خواهد پرسید. سعی کنید با کلمه کمی پاسخ دهید. Est-ce que vous comprenez le français? Est-ce que vous comprenez le français? Un peu. Je comprends un peu le français.
حالا دوباره این مکالمه را تکرار کنید. بگویید ببخشید خانم. Pardon, mademoiselle. او پاسخی نمی دهد. از او بپرسید که آیا متوجه می شود؟ Est-ce que vous comprenez? از او بپرسید که آیا فرانسوی متوجه می شود؟ Est-ce que vous comprenez le français? هنوز هم پاسخی نمی دهد. حالا از او بپرسید که آیا انگلیسی متوجه می شود؟ Est-ce que vous comprenez l'anglais? Non, monsieur. او چگونه به شما می گوید که او زبان انگلیسی را متوجه نمی شود؟ Je ne comprends pas l'anglais. او چگونه از شما می پرسد که آیا شما فرانسوی متوجه می شوید؟ Est-ce que vous comprenez le français? به او بگویید که شما کمی متوجه می شوید. Je comprends un peu. او چگونه از شما می پرسد که آیا شما آمریکایی هستید؟ Est-ce que vous êtes américain? به او بگویید بله خانم. Oui, mademoiselle. او از شما سوالی خواهد پرسید. سعی کنید صادقانه پاسخ دهید. Est-ce que vous comprenez l'anglais, monsieur? Oui, mademoiselle, je comprends l'anglais. اکنون او سوال دیگری از شما خواهد پرسید. سعی کنید با کلمه کمی پاسخ دهید. Est-ce que vous comprenez le français? Un peu. Je comprends un peu le français. پایان درس اول.